بسم الله الرحمن الرحیم. به درس جدید خوش آمدین. درس امروز ما درباره diagrams for dynamic modeling. از کدام دیاگرام ها ما شما استفاده میتونیم که داینامیک مدلینگ ما شما نشان بدیم. Basically there are two primary diagrams for the dynamic modeling. One is interaction diagram. So an interaction diagram describes the dynamic behavior among different objects. It comprises of set of objects, the relationships and message that the objects send and receive. Thus, an interaction models the behavior of group of interrelated objects. The two types of interaction diagrams are sequence diagram and collaboration diagram. خب interaction diagram چی نشان میده؟ کارکردهای object های متفاوتی که در یک سیستم وجود داره و رابطه میان اینها که چگونه رابطه اینها برقرار میکنن و حالتی که اینا در خود می داشته باشن از یک حالت به حالت دیگر. اینا وقتی که کام ترانزیشن انجام میشه اینا را ما توسط اینتراکشن دیاگرام نشان میدیم. خود اینتراکشن دیاگرام با دو قسم است. یکی سیکونس دیاگرام، دوم کلابریشن دیاگرام است. سیکونس دیاگرام و کلابریشن دیاگرام در حقیقت هر دو اینا با هم یک چیز را نشان میدن، یعنی یک بحث را نشان، لیکن با شکل متفاوت. که امروز ما شما سیکونس دیاگرام را با دیتیل مطالعه میکنیم. خود سیکونس دیاگرام it represents temporal ordering of messages in tabular form manner. به شکل یک تیبل یا به شکل تابلر شما میتونید سیستم نشان بدین که مثلا میان آبجکت ها چگونه مسیج ارسال میشه و چگونه مسیج دریافت میشه. دیگری است که it represents the structure of organization objects و خود collaboration diagram چی نشان میده؟ استراکچر آبجکت ها رو نشان میده که اینا چگونه با هم ارتباط برقرار میکنن، چگونه مسیج سند میکنن و چگونه مسیج رو دریافت میکنن. البته اردو اینا یک چیز رو نشان میده، این است که بیهیویر سیستم نشان میده، بیهیویر آبجکت ها را میانشان نشان میده، چگونه رابطه اینا بین خود اینا برقرار میسازن. مثلا آبجکت ای است که کاستمر و ATM ماشین، اینا دو آبجکت هستن. چگونه اینا عمل کرده اینا چی است، بیهیویر اینا چی است و چگونه اینا بین خود ارتباط قرار میتن. بیاین شروع میکنیم از sequence diagram. What is sequence diagram? A sequence diagram simply depicts interaction between objects in a sequential order. Very important point here. Sequence diagram چی را نشان میده؟ اینتراکشن یا بگیم بیهیویر میان آبجکت ها را به طور سیکونشال یا به طور پای در پای یا متوالی نشان میده. The order in which these interactions take place, we can also use the terms event diagram. شما میتونید که sequence diagram بنام event diagram بگین، event scenario همچنان بگین. To refer to a sequence diagram. Sequence diagram describe how and in what order the objects and system function. خب چگونه و با کدام ترتیب یک آبجکت در سیستم باید یک فانکشنالیتی را انجام بده. آبجکت ممکن در یک سیستم، یک سیستم بانکی کاستمر باشه، یک آبجکت است. مثلا چگونه یک آبجکت فانکشنالیتی خود انجام بده و با چی ترتیب. These diagrams are widely used by businessmen and software developers to document and understand requirements for new and existing systems. خب سیکونس دیاگرام من توسط بیزنسمن ها و توسط سافتور دیولپر ها ساخته میشه به خاطر ریکوایرمنت سیستم، ریکوایرمنت فعلی سیستم و ریکوایرمنتی که جدیداً به سیستم شاید علاوه شود توسط سیکونس دیاگرام نشان داده میشه. در سیکونس دیاگرام ما چندین نوتیشن ها داریم. از قبیل ما شما نوتیشن برای اکترز داریم. خب اکتر چی کار انجام میتن؟ اکتر in UML diagram represents a type of a role where it interacts with the system and its object. خب اکتر کسی است که چی کار انجام میده؟ با سیستم و آبجکت سیستم چی میشه؟ در ارتباط میباشه. It is important to note that here the actor is always outside the scope of the system. We aim to model using UML diagram. خب خود اکتر عموما خارج از سیستم با سیستم در ارتباط میباشه. ما قبلا یک مثال دارم، گفتم مثلا اکتر چی است؟ مثلا فرض کنید یک انسان یک اکتر شده میتونه یک استودنت
اکتر شده میتونه، یک تیچر اکتر شده میتونه، یک پرینسیپال اکتر شده میتونه، یک کاستمر میتونه اکتر شده. اینا مثلا کسانی هستند که خارج سیستم با سیستم و آبجکت های سیستم چه میکنن؟ در ارتباط میشن. We use actors to deposit means we use actors to depict نشان بدیم various rules including human users and other external subjects. We represent an actor in UML diagram using a stick person notation. We can have multiple actors sequence. خب ما اکتر در سیکونس دیاگرام توسط چی نشان میدیم؟ توسط این شکل نشان میدیم. یک شکل خیلی ساده است، مثلا شما میتونید که از این استفاده کنید. البته اکتر ما در سیکونس دیاگرام چندین اکتر ممکن داشته باشیم. بطور مثلا این دیاگرام متوجه باشین، یک اکتر مثلا فرض کنید یک شخص است، یک یوزر است. اینا من یک سافتور تئاتر، یک سیستم تئاتر که است، میخواین که یک سیت سینما رو چی کنن؟ بوک کنن. اینا کارت خود انزرت میکنن، تاریخ انتخاب میکنن، سیت برشون آفر میشه، بس دوباره سیت سابمیت میکنن، از تئاتر از سیستم میره به سرور، از سرور دوباره یک مسیج برمیاد به نام آردر کانفرمیشن یاد میشه. شما ببینید اکتر قبلا گفتیم کسی است که خارج سیستم با سیستم در ارتباط می باشه. خب حالا آبجکت ها چی است؟ آبجکت های عبارت از تئاتر و سرور می باشه. بعدا باز این خطوط هم مطالعه میکنیم که اینا اصلا چی معنا میده. انشالله که فهمیده داشته باشید. Now what is lifelines؟ مثلا اینا چی است اصلا؟ اینا رو ما شما چی یاد میکنیم؟ What is this one or what is this one? Lifelines. Lifeline is a named element which depicts an individual participant in a sequence diagram. So basically each instance in a sequence diagram is represented by a lifeline. Lifeline elements are located at the top in a sequence diagram. Lifeline یک عبارت یک اسمی است که بیانگر یک اشتراک کننده یا بگیم یک آبجکت سیستم می باشند. و در سیکونس دیاگرام ما شما توسط یک رکتانگل نشان میدیم. Here X is the object or instance named class. One is the class name. مثل که شما در جاوا کلاس میسازین و کلاس از خود آبجکت داره. فرض کنید ما شما یک کلاس داریم کلاس 1 و آبجکت X. در اینجا ببینید لایفلاین ای آبجکت توسط یک رکتانگل یا مستطیل نشان میدیم و توسط یک خط نشان میدیم که یه عبارت از چیزی می باشه که در سیستم شامل است و در سیستم حصه داره و در کارکرد سیستمی اشتراک میکنه. مثلا در اینجا ببینید تئاتر عبارت از یک آبجکت است و تئاتر 2 عبارت از یک کلاس است و این عبارت از یک لایفلاین یاد میشه یا بگیم بخش حصه از سیستم می باشه. مثلا سرور و سرور 1، سرور عبارت از آبجکت است و سرور 1 عبارت از کلاس می باشه که اینا عبارت از اشتراک کنندگان یک سیستم می باشه. و زمانی که در یک سیستم در سیکونس دیاگرام ما کسایی که چیزایی که حصه میگیره از قبیل آبجکت هایی که حصه میگیره ما شما توسط یک مستطیل نشان میدیم. We display a lifeline in a rectangle called head with its name and type. ما شما یک رکتانگل میگیریم، این رکتانگل به نام هد یاد میکنن. رکتانگل انگلیسی به نام هد یاد میکنن که در خود اسم می داشته باشه و نوعیتش می باشه. مثلا یه اسم چی است؟ عبارت از کلاس 1 است و تایپ آبجکتش هم چی است؟ X است. The head is located on top of the vertical dashed lines. در خطوط نقطه ها را که می‌بینید قسمت بالای زیر واقع می باشه. If we want to model an unnamed instance, we follow the same pattern except now the portion of lifeline name is left blank. اگر شما بخواید که از این استفاده کنید، مثلا فرض کنید در بانک ما شما آبجکت به نام کاست 1 داریم و بانک داریم. زمانی که اینا با هم چی میکنن؟ اینتراکت میکنن. مثلا دو لایفلاین هست، کاستمر میاد به بانک چک بالانس رو چک میکنه و بانک برای اونا چی نشون میده؟ بالانس اماونت من یک مسیج نشان میده. بعدا این رو مطالعه میکنیم که اصلا چگونه این مسیج ها نوشته میشه و این خطوط چی معنا میده. Okay, so let's move on to next part. خطوطی که قبلا شما دیدین مثلا چک بالانس و بالانس اماونت را در سیکونس دیاگرام ما شما چی یاد میکنیم؟ مسیج یاد میکنیم. Communication between objects is this depicted using messages.
The messages appear in sequential order on the lifeline. خب به طور یک به یک و به طور متوالی مثلا کاستمر و بانک. کاستمر میاد اینا یک بالانس رو چک میکنن و سیستم که از دوباره بنا چی میکنن ریپلای میکنن. پس ما مسیج رو توسط چی نشان میدیم؟ توسط یک خط درست شده نشان میدیم و این خطوط یا این مسیج ها انواع اقسام داره که مثلا سینکرونایز مسیج گفته میشه، اسینکرونایز مسیج گفته میشه، سلف مسیج است، ریپلای مسیج گفته میتونیم، پارتیسیپیشن دیلیشن مسیج گفته میتونیم، همچنین پارتیسیپنت کرییشن مسیج گفته میتونیم. به این که اینا یک به یک این مسیج ها را ما شما یک به یک مطالعه کنیم که اینا چی معنا میتونن. بحث اولی است که سینکرونایز مسیج سینکرونایز گفتم چی هست. A synchronized message waits for a reply before interaction can move. قبل از اینکه یک اینتراکشن یا با این عملکرد یا بیهیویر جدید به وجود بیاید، ما شما وقتی یک سینکرونایز مسیج ما شما روان میکنیم منتظر میمونید تا وقتی که جوابش به دست بیاید. هر زمانی که جوابش به دست آمد باز میتونیم به ایونت بعدی یا به اینتراکشن بعدی پیش بریم. در غیر صورت امکان نداره. مثلا یوزر میخواد دیوایس رو باز کنه، دیوایس که باز شد اولین کاری است که مثلا اپلیکیشن رو باز میکنه. تا وقتی که اپلیکیشن باز نشد شما در اپلیکیشن کدام کار انجام نمیدید. خب این ما شما چی یاد میکنیم؟ این قسم خط به نام synchronized message یاد میکنیم. The sender waits until the receiver has completed the processing of the message. کسی که مسیج روان میکنه تا وقتی که مسیج دوباره پروسس نشه صبر میکنه. The caller continues only when it knows that the receiver has processed the previous message. It receives a reply message. A large number of calls in object-oriented programming are synchronized. هر زمانی که شما یک مسیج روان میکنین اکثر مسیجتون چی هست؟ سینکرونایز است. سینکرونایز به این منظور تا وقتی که ریپلای نبیه به حالت دیگر بر حالت پیشرفته تر بر نخوره. We use a solid arrow، یک تیر کاملا مثلا سالد یا منجمد اسم استفاده میکنیم به خاطر نشان دادن سینکرونایز مسیج یا مسیجی که سینکرونایز میباشه. البته اینا دایاگرام هستن. شما دایاگرام ها که از وقت شما سیستم به تصویر میکشانین پس مجبور مکلف هستین که از این خطوط استفاده کنین. دیگر ما شما داریم asynchronized message. Asynchronized message does not wait for reply from the receiver. The interaction moves forward irrespective of the receiver processing the previous message or not. We use lined arrow head to represent a synchronized message. خب asynchronized message هست بدون اینکه منتظر جواب ریسیور باشه، اتومات که از جواب چی میته؟ جواب میته مسیج و منتظر به ریسیور نمیمانه. مثلا شما یوزر هستین، اپلیکیشن رو باز کردین، اپلیکیشن با شما یک مسیج میگذاره، شما مسیج روان کردین بدونی که پروسس شه و نشه و شما دوباره یک مسیج میگه که ویلکام تو سیستم. مثلا مسیج به شما میگه که انتر یور یوزر نیم اند پسورد. مثلا شما ای تی ام کارتون گذاشتین اتومات سیستم بر شما ریپلای میکنه که چیز پن کد تون بگین. اگر ای تی ام از شما باشه یا نباشه و زمانی که ای تی ام در ای تی ام کارت در این سیستم گذاشتین اتومات به شما یک مسیج میگه که پن کد تون بگذارید. مثلا فرض کنین شما ای تی ام کارت از ایزی بانک دارین و میرین به کابل بانک، شما مجرد کارتون میگذارین بدونی که سیستم کارت ایوالویت کنه با شما یک مسیج میگذاره که پن کد تون بگذارین. البته فعلا در افغانستان ما شما کراس ای تی ام ماشین کارت نداریم که یک کارت بتونه به چندین سیستم اجرا شود. این asynchronized message میگیم. What is create message? Create message is to instantiate a new object in sequence diagram. خود create message میکنه یک پیام جدید میسازه در object. مثلا شما یوزر است، یوزر یک آردر جدید میسازه، ما این کریت مسیج توسط نیمه خط نقطوی و نیمه خط منجمد ایره نشان میدیم و متوجه باشین که هر مسیج از خود یک نمبر داره و برای کلان شما میگذاریم و برای اسم مسیج میگذاریم و در بالا که از به خاطر نوتیشن یا به خاطر فهمیدن شما یک کلمه به نام کریت در دو قوس زاویه‌ای استفاده میکنین. It should create message.
دیگر ما شما داریم delete message. We use delete message to delete an object. زمانی که این مسیج استفاده میشه در حقیقت یک آبجکت ما میخوایم حذف کنیم. When an object is deallocated memory or destroyed within a system, we use a delete message symbol. It destroys the occurrence of object in a system. It is represented by an arrow terminating with X. هر زمانی که شما یک مسیج آخرین قسمت آبجکت شما میخواین که ترمینیت کنین توسط delete message. البته delete message که از یک خط منجمد است، در آخر شما با علامت X به این منظور که تمام شد شما انجام. مثلا شما آردر گذاشتین روی سیستم، آردر پروسس شد و بالاخره آردر ریسیو شد، پس سیستم تمام شد دیگه. کار سیستم چی شد؟ تمام شد. شما مثلا آردر گذاشتین روی سیستم، پروسس کردین و پرداخت نمودین و آردر شما ریسیو کردین، این سیستم چی میشه؟ ترمینیت میشه. این با نام چی یاد میکنن؟ delete message یاد میکنن. دیگه what is self message? Self message عبارت از certain scenarios might arise where the object needs to send a message to itself. زمانی که یک object بخواد که یک مسیج به خود روان کنه و خودش اون مسیج پروسس کنه به نام self message یاد میکنه. مثلا یوزر اپلیکیشن رو باز میکنه، فرض کنید شما اگه دیده باشین زمانی که میخواین واتساپ را با سیستم کانکت کنین، وقتی اپلیکیشن رو باز میکنین بالای آبجکت وب واتساپ کلیک میکنین، اتومات خود از یک مسیج به کامera روان میکنه و کامera باز میشه. شما باز اونمو کیو آر کد اسکن میکنین و سیستم واتساپتون با وبسایت که وب واتساپ چی میشه؟ وصل میشه. این با نام وب این با نام سلف مسیج یاد میکنه و توسط چی نشون میده؟ یک یو شیپ ارو، یک تیری که به شکل یو باشه. ما شما نشون میدیم. یعنی ممکن در سیستم ما بعض اوقات یک آبجکت بر خود یک پیام میگذاره تا او کار انجام بده. ایده با نام چی یاد میکنیم؟ ما شما سلف مسیج. دیگر ما شما داریم ریپلای مسیج. ریپلای مسیج عبارت از مسیجی است که زمانی که سندر مسیج روان میکنه، ریسیور دوباره ریپلای میکنه یا ریترن مسیج میکنه توسط خطی که قسمت بیشترش نقطه‌ای میشه و قسمت آخریش که از منجمد میباشه. شما نشون میده یک تیری که قسمت بیشترش نقطه‌ای می باشه و قسمت کمترش می باشه منجمد باشه. ما نشون میدیم. بیاین که یک مثال ببینیم. مثلا ببینید فرض کنید یک میوزیک پلیر یک ویدیو ما شما پلی میکنیم یا یک میوزیک پلیر هست. یوزر که از اپلیکیشن باز میکنه، دیوایس که از اتومات به خود یک مسیج روان میکنه، در نام سلف مسیج می اکسس وبکم. تصویر از شما برداشت از یوزر برداشت میکنه، یوزر که از فیسش دیتکت میشه. وقتی فیس دیتکت شد ریتریو مود، دیتابیس که از مود چک میشه که آیا این مود از این خوش است یا خفه است، دوباره ریپلای میشه مود و مود چه میشه؟ دیسپلی میشه. ببینید این ریپلای مسیج بوده. و اگر میخواد یک میوزیک بشنوه، یک میوزیک برداشت میکنه و یک پلیلیست به وجود میآید، بالاخره اون پلیلیست که نتیجه ریپلای از آبجکت دیوایس به یوزر نشان داده میشه. این در سیکونس دیاگرام ما شما میتونیم که قسمی نشان بدیم. پوینت اول ببینید مسیج اول چی است؟ First the application is opened by user. Good. مسیج دوم the device then gets access to the webcam چه میکنه؟ باز میکنه. مثلا موبایل باز میکنه. The webcam مسیج سوم the webcam uses algorithm to detect face and predict the mood. میوزیک پلیر چه میکنه؟ مثلا این دیوایس که از کامera را باز میکنه بر اساس یک الگوریتم و اینمی بر اساس یک مسیج و یک الگوریتم استفاده میکنه که مود انسان یا چهره انسان ارزیابی کنه که به کدام مود چه خیر. بعضی به اساس همین مود وقتی که چهره را برداشت کرد request the database for dictionary of possible moods. مثلا اگر خوشحال بود یک موزیک بسیار خوشایند برش پلی میکنه، اگر یک خفه بود یک موزیک بسیار متفاوت برش پلی میکنه تا باشه که مود ازی درست شود. The mood is retrieved from database. mood از database برداشت میشه. The mood is displayed to the user. به یوزر دیسپلی میشه که مثلا تو خوشحال هستی یا خفه هستی. The music is requested from database. Music request میشه database. The playlist is generated and finally shown to user. بالاخره به یوزر یک لیستی از آهنگا رو نشون میده که کدام یک از آهنگا رو شما میتونین مثلا پلی کنین به خاطر مودتون.
این بود سیکونس دیاگرام. مثلا ما قسم میتونستیم سیکونس دیاگرام کار کنیم. خب سیکونس دیاگرام در کجا بیشتر استفاده میشه؟ Sequence diagram is used to model and visualize the logic behind a sophisticated function operation. وقتی شما میخواین که لاجیک سیستمتانه به تصویر بکشونین که مثلا چی کار انجام میده، فرض کنین این سیستم ماست، ما یک سیستم میخوایم بسازیم که با یک میدیا پلیر باشه یا یک میوزیک پلیر باشه که با اساس مود انسان آهنگ پلی کنه. سیکونس دیاگرام چی کار انجام میده؟ اینمی لاجیک یا منطقی که با اینمی سیستم باید انجام میده رو به تصویر میکشونه. Second, used to understand the detailed functionality of current or future system. دیگه یکی است که میتونه فانکشنالیتی فعلی سیستم یا آینده را بسیار دیتیل بسازه که چی کار باید انجام شه. چهارم، visualizes how message and task move between objects or components. خب مسیج یا کار کرده که میان آبجکت ها و یا کامپوننت های سیستم واقع میشه و تصویر میکنه. مثلا شما ببینید اینجا در این دیاگرام ببینید ما شما سیستم ما دو کامپوننت داره، یکی یوزر، سه کامپوننت، یکی یوزر، دیوایس و دیتابیس. میان سه کامپوننت که از ارتباطی که قائم میشه بر اساس روان کردن مسیج ها و دریافت کردن جواب ها میشه که ما شما قبلا این کار کردیم. UML collaboration diagram. نه UML collaboration diagram در حقیقت با سیکونس دیاگرام یکسان نمیشه اما به یک شکل متفاوت. collaboration diagram و سیکونس هر دو اینها که از بیهیویر سیستم نشان میدن، لیکن کمی متفاوت‌تر با شکل متفاوت‌تر با شما نشان میدن. پس چگونه ما یک کلابوریشن دیاگرام ترسیم کنین؟ این کارخانگی شما باشه که شما را مطالعه کنین پیش خود، بعد از اینکه مطالعه کردین پیش خود کار کنین که how to draw a collaboration diagram. سیستم خود را به اساس کلابوریشن دیاگرام یا بیهیویر سیستم خود را به اساس کلابوریشن دیاگرام چگونه ما شما نشان میدیم و تشریح کنیم. Thank you for listening. تشکر از اینکه تا حال همراهی ما بودین. ان شاء الله به درس بعدی ادامه میدیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.